امشب در 24 خبر فوری، دستور پنتاگون به اعزام هزاران نیروی نظامی آمریکایی تازه به خاورمیانه. همزمان با سیگنال‌های تازه دیپلماتیک برای شروع مذاکره تهران و واشنگتن، رسانه‌ها میگن لشکر 82 هوابرد ایالات متحده راهی منطقه است. درخواست ریاض از واشنگتن برای ادامه جنگ علیه ایران. محمد بن سلمان به ترامپ گفته این یک فرصت تاریخی برای سرنگونی جمهوری اسلامی. تحولات در جمهوری اسلامی همزمان با واکنش‌ها به بحث گفتگوی واشنگتن با تهران. ذوالقدر از مقامات امنیتی سپاه دبیر شورای عالی امنیت ملی شده. و ادامه حملات هدفمند به مواضع جمهوری اسلامی در چهارمین هفته. نقاط مختلف در تهران، تبریز، اصفهان و بوشهر همچنان زیر ضربات آمریکا و اسرائیل. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. اجازه بدید در همین ابتدای برنامه به کاخ سفید بریم. رئیس جمهوری آمریکا همین لحظه داشت در مورد ایران صحبت می‌کرد. پیام شما الان به دموکرات‌ها چیه و آمریکایی‌هایی که الان در فرودگاه‌ها گیر افتادن برای اینکه دموکرات‌ها بودجه وزارت امنیت داخله رو تامین نمی‌کنن؟ خب میدونید اینا، ببینید این یک چیزی که در بیگ بیوتیفول بیل، اون قانون به اصطلاح بزرگ زیبای ما، در موردش توافق شده بود. از جمله کاهش مالیاتی داشتیم، مالیات اضافه کاری، مالیات انعام‌ها رو برداشته بودیم، برای خرید اتومبیل جدید تسهیلاتی رو قائل شده بودیم. اینها رو ما قبلا نداشتیم برای کسانی که ماشین می‌خریدن. این یک خبر فوری است. آمریکا همونطور که دیدید الان در مورد ایران داره صحبت خاصی نمی‌کنه. به محضی که در مورد ایران صحبت بکنه دوباره به کاخ سفید میریم. اما خبری فوری داریم. دقایق پیش گزارش‌هایی از دستور پنتاگون برای اعزام لشکر 84 هوابرد آمریکا به خاورمیانه منتشر شده. بنابراین گزارش‌ها این لشکر که شامل 3000 نیروه احتمالاً تا ساعتی دیگه عازم محل مأموریت جدیدش میشه. بر اساس گمانه‌ها آمریکا شاید از نیروی زمینی برای تصرف احتمالی جزیره خارک یا انجام مأموریت‌های دیگه در داخل ایران استفاده کنه. اما این خبر در حالی که CNN به نقل از یک منبع وابسته به حکومت ایران میگه در روزهای گذشته تماس‌هایی بین واشنگتن و تهران برقرار شده و جمهوری اسلامی آماده شنیدن پیشنهادات به گفته او پایدار برای پایان جنگ. به گفته CNN این صحبت‌ها هنوز به سطح مذاکرات کامل نرسیده. همزمان به گزارش شبکه I24 اسرائیل، جمهوری اسلامی در مذاکره احتمالی به دنبال شروطی از جمله دریافت تضمین، غرامت و کنترل تنگه هرمز. در همین حال دونالد ترامپ ساعتی پیش اظهارات نخست وزیر پاکستان مبنی بر اینکه اسلام آباد آماده میزبانی مذاکرات تهران و واشنگتن رو در شبکه اجتماعی تروت بازنشر کرده. دقایق پیش هم ترامپ گفت در رابطه با ایران موفقیت قابل توجهی کسب کرده و ایران دیگر رهبر موثری نداره. همکارم سمیرا قرایی از کاخ سفید به ما پیوسته. سمیرا، داشتیم صحبت آقای ترامپ رو میشنیدیم، کوتاه به ایران اشاره کرد. خبرنگاران در مورد مسئله داخلی ازش پرسیدن. به محضی که در مورد ایران حرف بزنه دوباره به کاخ سفید باز میگردیم. اما سیگنال های خیلی متناقضی داره میاد. از یک طرف به نظر میرسه که نیروهای آمریکایی بیشتری احتمالاً برای عملیات زمینی به خاورمیانه دارن اعزام میشن. این در حالیه که حرفای بیشتری در مورد چانه‌زنی‌های واشنگتن و ببخشید مثل که ترامپ دوباره در مورد ایران داره حرف میزنه. اجازه بده بریم به کاخ سفید. خیلی موشک‌های سریع هستند. 101 از هر 101 موشکی که زدن همشون رهگیری شده و بیشترشون در قعر دریا خوابیدند. واقعا باور نکردنی است. نیروی مسلح ما فوق‌العاده است. میدونید همین اخیراً 101 موشک دیدم که خب ما البته تجهیزات خوبی داریم که بهش میگن خط قرمز. این خط قرمزها خیلی خطوط ضخیمی هستن، درسته؟ و اینا تک تک اینا رو رهگیری کردیم و اینها اینایی که این موشک ها رو رد شلیک میکنن، وقتی که موشک داره با سرعت بیش از 2000 مایل در ساعت حرکت میکنه، مهم نیست
از چه فاصله بیاد، به هر حال وقت زیادی ندارید و من دیدم که اینها می نشستن فکر میکردن، خیلیشون از MIT اومدن که خیلی اهل ماهیچه بدن نیستن، بیشتر مغزشونه که خوب کار میکنه و فوق‌العاده بود تماشا کردن اینا تحت فشار خیلی زیاد، برای اینکه فقط چند ثانیه وقت دارن، اگر درست کار نکنن یک مشکل بزرگی میشه. اینا موشک‌های خیلی قوی بودن که شلیک میکردن، برای همین خب خیلی ها زیر فشار خراب میکنن ولی اینا خراب نکردن. بهترین ها رو داریم. پیام شما امروز به کارکنان TSA آژانس امنیت ترابری ما چه خواهد بود؟ خب اینا نیاز دارن که دستمزدشون رو دریافت کنن، برای اینکه دموکرات‌ها پول اینا رو پرداخت کنن. من بیش از هر چیز دموکرات‌ها رو سرزنش میکنم، ولی خب میدونید اینها خب این یک مسئله است که دموکرات‌ها ایجاد کردن. من در واقع گفتم یک مسئله است که دموکرات‌ها ایجاد کردن. نظرسنجی هم اینو نشون میده که مردم با من هم عقیده هستن. خب رئیس جمهوری آمریکا بود که هر از گاهی خبرنگاران در مورد ایران از اون میپرسن، به محضی که دوباره نکته مهمی در مورد ایران بگه به اونجا خواهیم رفت. ما میخوام یه بخش دیگری از صحبتایی که پیشتر رئیس جمهوری آمریکا در مورد ایران داشت رو با هم بشنویم و بعد بریم داخل کاخ سفید با سمیرا صحبت کنیم. We're having, by the way, a tremendous success, as you know, in Iran. موفقیت فوق‌العاده‌ای داشتیم در ایران، در ونزوئلا پیروز شدیم و حالا در ایران پیروز میشیم. نیروی دریایی ندارن، نیروی هوایی ندارن، پدافند ضد هوایی دیگه ندارن، رادار ندارن، رهبر ندارن. رهبرشون همه کشته شدن. معلوم نیست اصلا با کی باید حرف بزنیم، ولی خب داریم با افراد درست صحبت میکنیم و اونها خیلی به شدت میخوان به توافق برسن، بدجور میخوان به توافق برسن. ببینیم چی میشه. میخوام سپاسگزاری کنم از پیت هگزت، کاری که فوق‌العاده بوده. تو و ژنرال ها و همه ژنرال ها و سرهنگ ها و سروان ها و سرگرد ها، همتون باور نکردنی و بی نقص بوده. ما بهترین تجهیزات نظامی جهان رو تولید میکنیم و داریم سریعتر تولیدشون میکنیم، ولی بهترین هستیم. خب دوباره با سمیرا هستیم. سمیرا قرایی همکارم در داخل کاخ سفید. عذرخواهی میکنم سمیرا که شروع نکرده، ارتباطمون رو قطع کردیم. رئیس جمهوری آمریکا همونطور که گفتم سیگنال هایی در مورد مذاکره داره میده. این در عین حالیه که میشنویم که لشکر 82 هوابرد ارتش ایالات متحده آمریکا عازم خاورمیانه است. فرداد آقای ترامپ الان داره پشت سر من صحبت میکنه. هر آن باز ممکنه که راجع به ایران بخواد صحبت بکنه، به خاطر اینکه روزهای مهمی هست. بحث بر سر مذاکرات بسیار مورد توجه هست اینجا در رسانه ها و چشم انداز اینکه آیا چنین چیزی اتفاق میفته یا نه. الان اکسیوس داره میگه که ممکنه روز پنجشنبه در اسلام آباد بخواد مذاکراتی برگزار بشه. از این سمت آقای کوشنر و آقای ویتکاف اسامیشون اومده، آقای ونس هم اسمش اومده وسط، به این خاطر که میگن پاکستان مایل هست که ونس هم در این میان نقشی رو ایفا بکنه. از سمت جمهوری اسلامی گزارش‌ها صبح مبنی بر این بود که عراقچی و قالیباف بخوان حاضر بشن، ولی واقعا روشن نیست. آقای ترامپ الان در صحبتاش 5 دقیقه پیش به این نکته اشاره کرد. ازش خبرنگار پرسید، گفت که آیا ویتکاف و کوشنر رو میفرستی به اسلام آباد؟ جواب نداد. یعنی یک جوری صحبت رو چید و جواب خودش رو تنظیم کرد که به هیچ عنوان به این اشاره نکنه که از سمت ما کسی قرار وارد اسلام آباد بشه، چیزی قطعی شده. هیچ کدوم اینها رو اشاره نکرد و گفت صحبت‌ها در جریانه و اونها خیلی شدید به دنبال این هستن که یک توافقی رو بخوان انجام بدن. یک نکته که مهمه و الان هولوش نیم ساعت پیش اکسیوس گزارش داد، میگن که آمریکا یک طرح 15 ماده‌ای آماده کرده. یعنی 15 تا مسئله است که ایالات متحده با جمهوری اسلامی داره و میخواد ازشون بگیره. این در گزارش آمده. دقایقی پیش آقای ترامپ به 10 مورد اشاره کرد. گفت 10 تا مسئله است که ما از جمهوری اسلامی میخوایم، ولی بازم وقتی که میخواست راجع بهش صحبت بکنه خیلی کلی و یه جوری پاسخ داد که جزئیات نداشت. خیلی معلوم بود که از قبل بهش فکر نکرده بود. گفت 2 تای اول همش راجع به هسته‌ای هست و بعد گفت که جمهوری اسلامی موافقت کرده که برنامه هسته‌ای یا به گفته آقای ترامپ بحث غنیسازی رو بگذاره کنار. یعنی جمهوری اسلامی مایل هست که به کل
پرونده غنیسازی رو ببنده. یک چنین چیزی رو آقای ترامپ ادعا کرد. الان تمامی این اخبار داره میاد. بعد ببینیم آقای ترامپ همین الان که داره صحبت میکنه چه جزئیات بیشتری رو میده. میگه همشون از بین رفتن، همه رهبرا رو ما زدیم، رده اول، رده دوم، بخش زیادی از رده سوم، ولی اونی که آدم درسته رو من الان دارم باهاش صحبت میکنم. این صحبتیه که الان آقای ترامپ کرد مبنی بر اینجا گمان زنی ها که قالیبافه، ولی واقعا آقای ترامپ اسمی نبرده. روز گذشته گفت که اسم نمیارم برای اینکه نمیخوام کسی کشته بشه. گفت الان هیچ کسی به دنبال این نیست که بخواد زمام امور رو در ایران به دست بگیره، برای اینکه شغل بسیار پرخطریه. اما راجع به بحث اون نیروهای هوابرد واحد 82 که بهش اشاره کردی، این هم یک خبر بسیار مهمیه که انگار به شکل موازی داره با بحث مذاکرات پیش میره و بسیار شبیه روزهای قبل از جنگ. ما همزمان داشتیم راجع به مذاکرات در ژنو صحبت میکردیم، همون موقع هم این ناوهای هواپیمابر آمریکا اخبارش رو به شکل مداوم داشتیم گزارش میدادیم. الان بحث اینجاست که این رو هم اکسیوس تایید میکنه، هم فاکس نیوز داره تایید میکنه. دیشب نیویورک تایمز خبرش رو میداد که یک چنین یونیتی رو که نیروهای هوابرد هستند، اینها رو بهشون دستور دادن که بیان به خاورمیانه. این نیروها میتونن ضربتی، سبک، بدون تجهیزات سنگین، با چتر وارد یک منطقه حساس بشن، کنترل وضعیت رو به دست بگیرن تا نیروهای سنگین بخوان وارد بشن. میگن ممکنه به خاطر خار که آقای ترامپ داره این کارو انجام میده یا به خاطر بیرون آوردن اون اورانیوم 60% غنی‌سازی شده. همه این گمانه‌زنی ها الان در رسانه ها مطرحه و این رو بگذاریم در کنار اون نیروهای آبی خاکی که یک سری از ژاپن به سمت خاورمیانه دارن میان و یک سری گفته میشه از سن دیگو واحد 11 اونها هم دارن وارد خاورمیانه میشن. اونها نیروهای هوایی نیستن و همه اینها نشون میده که اصلا بحث در منطقه چیز دیگری است، متفاوت با مذاکرات. فرداد ممنونم از تو. همکارم سمیرا قرایی در داخل کاخ سفید همزمان با صحبت‌های رئیس جمهوری آمریکا که یک گوش ما متوجه اون هست به محضی که در مورد ایران حرف مهمی بزنه حتما شما رو در جریان میذاریم. بلومبرگ میگه ایران برای نخستین بار از برخی کشتی‌های تجاری که از تنگه هرمز عبور میکنن عوارض میگیریم. بنا به این گزارش ایران برای هر عبور تا سقف 2 میلیون دلار عوارض درخواست کرده و این اقدام عملاً به شکل‌گیری یک عوارض غیررسمی در مهمترین آبراه انرژی جهان منجر شده. برخی کشتی‌های مبلغ رو پرداخت کردن، هرچند جزئیات دقیق از جمله نوع ارز هنوز مشخص نیست. جیمز جفری، تحلیلگر ارشد سیاست خارجی در مؤسسه واشنگتن و سفیر سابق ایالات متحده در عراق و ترکیه، از استودیوی ما در واشنگتن به ما پیوسته. جناب سفیر، ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. آیا به نظر شما این صحبت‌های رئیس جمهوری آمریکا که مذاکراتی احتمالاً بین تهران و واشنگتن برای یک توافق در جریان موضوعی جدی است، ممکن هست واقعاً به تغییر رفتار معنادار جمهوری اسلامی منجر بشه، یا رئیس جمهوری آمریکا داره وقت می‌خره برای عملیات نظامی بیشتر؟ خیلی متشکرم از دعوت شما. قبل از هر چیز، با وجود انکارهایی که برخی از ایرانی‌ها کرده بودند، گفتگوها از طریق واسطه ادامه داشته. صحبت از مصر و ترکیه و پاکستان بوده. حالا اینکه این گفتگوها به چیزی منجر بشه یا نه، گفتنش دشواره. ایرانی‌ها بر این باور هستند که اونها دست بالاتر رو دارن به دلیل اینکه تأثیری که روی صادرات نفت و گاز گذاشتن با مسدود کردن تنگه هرمز. از سوی دیگر ترامپ بر این باور هست که برتری نظامی داره و نیروهای ایرانی رو تا حد زیادی تضعیف کرده. بنابراین هیچ کدوم از دو طرف آماده امتیاز دادن واقعی نیستن و خب باید که هر دو طرف امتیاز بدن، وگرنه جنگ به پایان نخواهد رسید. نظر میرسه که جمهوری اسلامی خطوط قرمز زیادی رو ازش عبور کرده، حتی برای کشورهای منطقه، حتی برای بعضی کشورهایی که روابط حسنه‌ای باش داشتن مثل عمان و قطر. آیا واقعا فکر میکنید که چه ایالات متحده، چه شاید در این موقعیت مهمتر از اون شرکای منطقه‌ای ایالات متحده راضی خواهند بود که با یک جمهوری اسلامی زخمی ادامه حیات بدن؟
نه، اینها راضی نخواهند شد و این نگران کننده است. من فکر میکنم خطری که اینجا هست و یکی از مخاطراتی است که دولت ترامپ باید باش دست و پنجه نرم کنه اینه که یا باید کاملا به پیش بره برای تغییر رژیم که احتمالا نیاز به 100,000 سرباز خواهد داشت که نمیخواد چنین کنه، یا اینکه باید یک راه حلی با ایران پیدا کنه، نه به این دلیل که به ایران اعتماد داره ولی خب میدونه که ایران میخواد که بر خلیج و کل منطقه سیطره داشته باشه، منطقه سوریه و شام و منطقه خلیج. این هدف 50 ساله ایران بوده، اما باید یک راه حلی پیدا کنن، برای اینکه اگر چنین نشه نمیدونیم در هفته آینده چطور رفتار خواهد کرد ایران. نزدیک 1 ماه هستش که جمهوری اسلامی داره مقاومت میکنه، فقط هم در مقابل اسرائیل و ایالات متحده نیست. امارات متحده عربی، قطر، بحرین، کویت، عربستان سعودی، اردن، عراق، آذربایجان، تا اندازه ترکیه و همینطور عمان، همه اینها هدف قرار گرفتن. آیا حتی اگر همین الان هم جمهوری اسلامی سقوط بکنه نمیتونه بگه که ما در مقابل ابرقدرت جهان و بزرگترین قدرت نظامی منطقه بالای 1 ماه دوام آوردیم؟ آیا شگفت زده شدید یا فکر میکردید که چنین توانایی رو خواهند داشت برای حدود 1 ماه؟ نه، خب من اولین جنگی که تجربه کردم جنگ ویتنام بود. برای 3 سال در عراق بودم، بین 2004 و 2012 مجموعاً 3 سال اونجا بودم و دیدیم که اون جنگ چقدر طول کشید به طرق مختلف و بعد با داعش ادامه یافت. جنگ ها اغلب سریع به پایان نمی رسند. به همین جنگ اوکراین نگاه کنید، این برای من شگفت آور نیست. نکته اینجاست که ایران همه این موشک ها و پهپادها رو به سراسر منطقه انجام داده. همین امروز به لبنان موشک پرتاب کردن، اما کاری که شده در عمل اینه که اسرائیل هدف بیشتر این حملات بوده و بعد از اسرائیل امارات عربی متحده، ولی هیچ تلفات جدی نظامی یا حتی زیرساختی و غیر نظامی در بر نداشت این حملات. کاملا برخلاف تلفاتی که آمریکا و اسرائیل در ایران وارد کرده. بنابراین قضیه خیلی متقارن بوده. ایران لطمات بسیار بیشتر متحمل شده. کاری که داره میکنه صرفا اینه که داره آزار و اذیت ایجاد میکنه، توجه ایالات متحده رو به این ترتیب جلب میکنه، ولی کار معناداری فراتر از این قطع جریان نفت و گاز در تنگه هرمز نکرده. خیلی ها از ابتدا ابراز تردید کرده بودند که آیا فقط با حملات هوایی میشه حکومت جمهوری اسلامی رو ساقط کرد یا نه. همین الان که با شما داریم صحبت میکنیم آقای سفیر، گزارش‌هایی هست که لشکر 82 هوابرد ایالات متحده عازم منطقه است. احتمال میره که اونها بخوان به صورت زمینی وارد ایران بشن، یا سرزمین اصلی یا احتمالاً یکی از جزایر مثل خارک. آیا فکر میکنید که این اقدام اجتناب ناپذیره اگر برنامه سقوط حکومت باشه؟ فکر نمی کنم که تغییر رژیم قصد آمریکا باشه. حتی اسرائیل هم از تغییر رژیم صحبت نمیکنه، صحبت از فروپاشی رژیم میکنه. در واقع میخوان کاری کنن که قابلیت‌های فرماندهی و استفاده از قوه قهریه در داخل ایران متلاشی بشه تا مردم بتونن در اون شرایط قیام کنن، ولی اونجا هم تضمینی نیست که اسرائیلی‌ها بتونن موفق بشن یا اینکه مردم قیام کنن. این نیروهایی که بهش اشاره کردید، من در چنین واحدهایی خدمت کردم. اینها صرفاً چند هزار سرباز هستن، نسبتاً تجهیزات سبک دارن، تانک ندارن، درجه از توپخانه رو دارن و خب همه اینها اگه با هم دیگه جمع بزنیم چند صد سرباز و تفنگدار میشن که شما نمیتونید باشون کل کشور رو بهش حمله کنید. میتونید یه جزیره 2 جزیره رو باش بگیرین، ولی خب بعد تحت آتش خواهند بود و این خیلی خطرناک خواهد بود.
ممنونم از شما. جیمز جفری، تحلیلگر ارشد سیاست خارجی در مؤسسه واشنگتن و سفیر سابق ایالات متحده در عراق و ترکیه، از استودیوی ما در واشنگتن. نیویورک تایمز میگه ولیعهد عربستان سعودی در گفتگوهای خصوصی با دونالد ترامپ اصرار کرده آمریکا جنگ با ایران رو ادامه بده و اون رو فرصت تاریخی برای تغییر و تحول در خاورمیانه بدونیم. به گزارش منابع آمریکایی آگاه، بن سلمان در هفته گذشته چند بار به ترامپ گفته که باید برای سرنگونی دولت ایران فشار بیاره، چرا که به باور او تنها راه حذف تهدید بلند مدت تهران علیه کشورهای خلیج فارس، تغییر رژیم در ایرانه. و حتی پیشنهاد عملیات زمینی و تصرف تأسیسات انرژی ایران از جمله جزیره خارک رو مطرح کرده. خبرنگارمون مریم رحمتی از مقر سازمان ملل متحد با ماست. مریم، در عیان هم بسیار از کشورهای حاشیه خلیج فارس کلافگیشون رو با تهران خیلی پنهان نمی‌کنن، حرفای تندی الان میزنن، مخصوصا اماراتی ها. یکی از مقامات ارشد امارات، وزیر خارجه این کشور، عملا جمهوری اسلامی رو تروریست خوانده. چه میدونیم در مورد این گزارش نیویورک تایمز و حرفایی که پشت پرده سعودی ها با آمریکایی ها زدن؟ گزارش بسیار جالبی هست فرداد، با اینکه ما قبلا هم گزارش‌هایی رو دیده بودیم که محمد بن سلمان ولیعهد عربستان سعودی موافقتش رو با جنگ اعلام کرده بود، برخلاف کشورهای دیگه در منطقه که از اول مخالف این جنگ بودن و یا بعداً می‌خواستن که این درگیری‌ها متوقف بشه. به نظر میرسه که محمد بن سلمان سیاست دیگری رو پیش رو گرفته و می‌دونیم که رابطه بسیار خوبی هم با ترامپ داره. حتی میشه گفت که نسبت به دیگه کشورها در حاشیه خلیج فارس رابطش با ترامپ قوی‌تر هست. گزارشی که نیویورک تایمز منتشر کرده به ما جزئیات جدیدی رو در مورد مواضع عربستان سعودی در این جنگ میده. مثلا عربستان سعودی در تماس‌هایی که ولیعهدش داشته با ترامپ، اخیراً ترامپ رو تشویق کرده که جنگ علیه جمهوری اسلامی رو ادامه بده و حتی جنگ رو یک فرصت تاریخی برای تغییر توازن قدرت در خاورمیانه توصیف کرده. منابع آگاه به نیویورک تایمز گفتن که بن سلمان معتقده که تنها راه پایان دادن به تهدیدات جمهوری اسلامی سرنگون ساختار حاکم در تهران هست که باید سرنگون بشه. محمد بن سلمان حتی از گزینه‌های نظامی گسترده‌تر از جمله حمله به زیرساخت‌های انرژی ایران یا عملیات زمینی و حتی تصرف خاک هم حمایت کرده. بر اساس گزارش نیویورک تایمز این مواضع بن سلمان یک حمایت ساده از جنگ نیست. بن سلمان میگه تا حذف کامل جمهوری اسلامی باید جلو رفت و عملاً بن سلمان داره به آمریکا فشار میاره حتی که این جنگ رو ادامه بده و جمهوری اسلامی نابود بشه و به گفته نیویورک تایمز این میتونه یک فرصت تاریخی برای افزایش نفوذ عربستان سعودی در منطقه هم باشه. حالا یک اختلاف نظر هم وجود داره. مثلا اسرائیل میگه که جمهوری اسلامی تضعیف شده هم یک برد به حساب میاد برای اسرائیل، اما عربستان از جمهوری اسلامی فروپاشیده شده میترسه، مخصوصا نگران نیابتی ها و ادامه حملات به عربستان. این در حالیه که موضوع تنگه هرمز هم بسیار مهم هستش و همچنین ایالات متحده آمریکا نگران فرسایشی شدن جنگ هستش. هنوز ما نمیدونیم که دقیقاً دونالد ترامپ چه جوابی، چه پاسخی به ولیعهد عربستان سعودی داده. میدونیم که دونالد ترامپ از مذاکرات با جمهوری اسلامی خبر داده که مطمئناً این چیزی نیست که در حال حاضر سعودی‌ها ازش طرفداری بکنن و میخوان که این جنگ ادامه پیدا بکنه که جمهوری اسلامی نابود بشه و به گفته اونها دوباره خاورمیانه امن بشه. ممنونم از تو مریم رحمتی، خبرنگارمون در مقر سازمان ملل متحد در نیویورک. مسعود الفک، کارشناس امور خاورمیانه از ریاض با ماست. آقای الفک، میدونیم که کشورهای حاشیه خلیج فارس، حتی محتاط‌ترانش مثل قطری ها و عمانی ها، بسیار کلافه هستند از رویکردی که جمهوری اسلامی در جریان این جنگ از خودش نشون داده. در عیان حرف از این میزنن که میخوان هر چه زودتر این جنگ به پایان برسه، اما پشت پرده چقدر فکر می‌کنید این گزارش‌هایی که نمونه‌اش رو از نیویورک تایمز شنیدیم درست هست که کشورهای حاشیه خلیج فارس دست کم شماری از اونها نمیتونن تصور بکنن که با بقایای جمهوری اسلامی بتونن مسالمت‌آمیز ادامه حیات بدن؟ سلام خدمت شما و خدمت بینندگان گرامی. بدون شک این جنگ برای بسیاری از کشورهای منطقه غیر منتظره بود. این حملاتی که صورت گرفته
همونطور که شما در گزارش هم اشاره فرمودید، کشوری مثل سلطنت عمان که همیشه نقش میانجی رو داشته و در حقیقت بسیاری از بارها در کنار جمهوری اسلامی ایران ایستاده بوده و ازش حتی حمایت هم کرده، مورد حمله قرار گرفته. شما به کشور سعودی در حدود 103 موشک شلیک شده، 850 پهپاد پرتاب شده به این طرف. کشوری مثل امارات شاید چند برابر اسرائیل به طرف اون موشک و پهپاد پرتاب شده. در نتیجه فکر نکنم که مسئله اعتماد میان پایتخت‌های این کشورها و تهران بتونه ادامه پیدا بکنه و از بسیار بسیار در حقیقت بحرانی شده میان این کشورها و جمهوری اسلامی ایران. ببینید این کشورها از آغاز اصلا مخالف این جنگ بودن و معتقد بودن که چنین جنگی میتونه روی مسئله توسعه، روی مسئله سرمایه گذاری و ثبات در این منطقه تأثیر منفی بذاره و پیش بینیشون هم درست بوده. به همین دلیل هم جمهوری اسلامی سعی میکنه این نقاط رو در حقیقت مورد حمله قرار بده، نقاطی که برای این کشورها که در فکر توسعه هستند بسیار بسیار حساس و شاید بخشی از امنیت ملی اونها باشه. ولی آب از سر گذشته، اینطور نیست؟ جمهوری اسلامی از خطوط قرمزی عبور کرده، مثل حمله به تأسیسات انرژی عربستان سعودی، بخش بزرگی از تأسیسات گاز مایع قطری ها، تأسیسات نفتی اماراتی ها در فجیره. به گمانم کابوس بزرگتر از این برای کشورهای حاشیه خلیج فارس این هستش که دوباره 3 سال دیگه، 5 سال دیگه، 10 سال دیگه با یک اتفاق مشابه روبرو بشن. چقدر فکر میکنید که اینها همونطور که ولیعهد عربستان گفته شاید بخوان از این فرصت استفاده بکنن تا جمهوری اسلامی رو یک بار برای همیشه نابود بکنن، حتی اگر این به این معنا باشه که خود این کشورها هم وارد این مناقشه نظامی بشن؟ این کشورها اعلام کردن، بارها اعلام کردن که آماده پاسخ هستن و اعلام کردن که حق پاسخ رو محفوظ میدونن. خب محفوظ دونستن پاسخ بس به این معناست که دارن فرصت میدن که کشورهاش مورد حمله قرار نگیره، اما میبینیم که این حملات متوقف نشده. عدم توقف این حمله ها احتمال این که در صورت گسترش جنگ، احتمال این که این کشورها هم به چنین جبهه‌ای بپیوندن خیلی وارد هست. به نظر من هیچ خط قرمزی باقی نموده، تمام خط قرمزها ازش عبور کرده جمهوری اسلامی ایران و در حقیقت هیچ رابطه‌ای نمیتونه در آینده نزدیک میان تهران و این پایتخت‌ها قابل تصور باشه. ببینید امارات به شدت مورد حمله قرار گرفته، تمام زیرساخت‌های این کشور را تا تونستن در مناطق مختلف بهش حملاتی صورت دادن، اما فکر نکنم که روابط میان جمهوری اسلامی و این کشورها مانند پیش از این جنگ خواهد بود. شرایط بسیار سخته و این کشورها به شدت از وضعیتی که پیش اومده نگران هستند. ممنونم از شما. مسعود الفک، کارشناس امور خاورمیانه از ریاض. رسانه‌های حکومتی در ایران از معرفی محمد باقر ذوالقدر به عنوان دبیر شورای عالی امنیت ملی جمهوری اسلامی خبر دادند. بر اساس گزارش‌ها محمد باقر ذوالقدر با نظر و موافقت مجتبی خامنه‌ای به عنوان دبیر شورای عالی امنیت ملی منصوب شده. ذوالقدر که جانشین علی لاریجانی شده، از فرماندهان پیشین سپاه پاسداران و عضو مجمع تشخیص مصلحت نظام جمهوری اسلامی. همکارم مراد ویسی از استودیوی ما در واشنگتن به ما پیوسته. مراد، کارنامه طولانی و رادیکال داره حتی از قبل از انقلاب. بله، ذوالقدر از جمله کساییه که بسیار بسیار تندروه، ولی همین اولش این رو بگم، به نظرم در جمهوری اسلامی دیگه تندرو و میانه رو و عملگرا و اینا اصطلاحاتیه که واقعیت موجود در ایران رو نشون نمیده. دیدم الان مثلا بعضی از کسایی که در تینک تانک های واشنگتنن نوشتن لاریجانی عملگرا بود، ولی کسی که جاش اومده ذوالقدر بسیار تندروه. منظور از عملگرا یعنی چی که لاریجانی بود؟ لاریجانی دستور داد 36500 نفر کشتن.
این به نظرم طوری دارن بعضیا میگن که واقعیت جامعه ایران رو نشون نمیده. ما باندهای مختلف قدرت داریم، این درسته. در سپاه پاسداران باندهای مختلف قدرت داریم و بر سر ثروت و قدرت با همدیگه منازعه دارن، ولی موقعی که میرسه به مقابله با مردم ایران، سرکوب مردم ایران، همشون با همن. موقعی که میرسه به دشمنی با اسرائیل و آمریکا با همن. ولی خب ذوالقعد یکی از کسایی که خب 43-4 سال در این کار سابقه داشته، در اول انقلاب عضو سازمان مجاهدین انقلاب اسلامی بوده که الان جریان چپش مثلا امثال بهزاد نبوی اینها تاجزاده است، جریان راستش محسن رضایی ذوالقعد بودن. بعد محسن رضایی اطلاعات سپاه بود، ذوالقعد هم با خودش برده اونجا، حسین نجات هم که الان فرمانده قرارگاه سارلاس با خودش برده، احمد وحیدی هم برده. بعد که محسن رضایی شد فرمانده کل سپاه، احمد وحیدی شد مسئول اطلاعات سپاه، ذوالقعد شد فرمانده قرارگاه رمضان، حسین نجات هم شد فرمانده حفاظت اطلاعات سپاه. در اواخر جنگ هم ذوالقعد شد رئیس ستاد مشترک سپاه، یعنی نفر سوم بعد از رضایی و صفوی. بعد از اون هم مدت‌ها معاون 8 سال جانشین فرمانده کل سپاه بود در دوره که رحیم صفوی فرمانده کل سپاه بود. خیلی اونجا واقعا به عنوان یک آدمی که به تمام معنا سرکوبگر بود علیه مردم ظاهر شد. بعدم که رفت قوه قضاییه در نقض حقوق بشر 2 دوره معاون اونجا بود و بعدم خامنه ای این رو گذاشت دبیر مجمع تشخیص مصلحت نظام که اونجا یک کار مهمی هم انجام میداد در نقض حقوق مردم و اون این بود که خامنه ای به مجمع تشخیص مصلحت گفته بود شما یه چیزایی درست کنید به اسم سیاست‌های کلی نظام و هرچی مجلس و دولت کاری میکردن که خامنه ای میخواست از همه فیلترها رد شده بازم ردش کنه، میگفت این مخالف سیاست‌های کلی نظامه. یعنی ذوالقعد رو گذاشت بالا سر مجلس و دولت. الان به دلیلی که خیلی فرمانده و مقامات کشته شدن آوردن کردن دبیر شورای عالی امنیت ملی. یه چیز دیگه که میتونم اضافه کنم اینه که الان با وجودی که محسن رضایی خیلی خب همه به خاطر نظریات بسیار متوهمانه و تا حدودی میتونم بگم احمقانش همه مسخرش میکنن، ولی الان در دوره مجتبی شده مشاور نظامی و این 2-3 نفر جدیدی که من میگم گروه شیرازی ها، چون 3 نفر اصلی از سپاه الان از شیرازه، احمد وحیدی فرمانده کل سپاه از شیرازه، ذوالقعد دبیر شورای عالی امنیت ملی از شیرازه و حسین نجات هم فرمانده قرارگاه سارلا که مهمترین قرارگاه امنیتی از شیرازه. ولی واقعیت هم اینه که اینی که بگیم فقط مثلا گروه شیرازی ها همه واقعیت قدرت رو توضیح نمیده. یه بخش دیگه از واقعیت قدرت اینه که مجتبی داره آدمای خودش رو میذاره به اسم مجتبی، حداقل دارن میذارن، ما که مجتبی رو تا حالا ندیدیم. محسن رضایی باندش داره تقویت میشه و این به این معنا هم نیست که قالیباف حتما مثلا ضعیفتر میشه، نه، اینا باندهای مختلف قدرتن که با هم دیگه مناسبات دارن. آخرین جمله هم میتونم عرض کنم، همه اینایی که گفتم برای مردم ایران خیلی دسته‌بندیاش مهم نیست. مردم ایران میگن این جمهوری اسلامیه، ما اصلا جمهوری اسلامی رو کلا نمیخوایم. حالا میخواد قالیباف باشه، محسن رضایی باشه، ذوالقعد باشه، ولی من توضیح دادم که عقبه این فردم مشخص بشه. خیلی خیلی کوتاه اگر بگی در ظرفیت بین‌المللی الان که حرف چانه زنی با آمریکاست، او رو کجا میشدید؟ فکر میکنم که دبیر شورای عالی امنیت ملی بالاخره مسئول پرونده هسته‌ای، مسئول پرونده سیاست خارجی میشه، مسئول پرونده جنگ میشه. بستگی به این داره که مجتبی خامنه‌ای کیو تعریف کنه که با آمریکایی‌ها وارد تعامل بشه، قالیباف یا ذوالقعد. باید منتظر بشیم ببینیم پرونده‌های اصلی جنگ و سیاست خارجی و منطقه اینها رو در آرایش جدید قدرت در جمهوری اسلامی به کدومی که از ایران میسپارن. ممنونم از تو همکارم مراد ویسی از استودیوی ما در واشنگتن. ارتش اسرائیل ساعتی پیش گفت موج گسترده‌ای از حملات علیه اهدافی در اصفهان رو انجام داده. بنابر گزارش ارتش اسرائیل 2 مقر مرتبط با اطلاعات سپاه و وزارت اطلاعات، انبارهای تسلیحاتی و سامانه‌های پدافند هوایی و همینطور سایت‌های مرتبط با پرتاب و ذخیره‌سازی موشک‌های بالستیک در ساعات گذشته هدف قرار گرفتند. پیشتر هم گزارش‌هایی رسیده به ایران اینترنشنال و اخبار منتشر شده حاکی از چندین انفجار در مناطقی از اصفهان از جمله محدودیه سایران و صنایع اپتیک، نجف آباد، شاهین شهر و دانشگاه مالک اشتر بوده. بخشی از تصاویر حملات امروز رو ببینید.
پشمام، یا خدا، یا خدا، پوت شد. همزمان با این حملات به نقاط مختلف ایران، بنابر گزارش از مشهد، زهرا حجت، مدیر مؤسسه توانبخشی همدم در این شهر که به مادر 400 دختر هم شهرت داره، بعد از مخالفت با استقرار نیروهای سپاه در این مرکز بازداشت شده و بعد از مدتی آزاد شد. بر اساس گزارش‌ها، نیروهای سپاه با هدف اسکان در این مؤسسه که محل نگهداری دختران دارای معلولیت وارد این مکان شده بودند. همکارم نیکی محجوب از ایتالیا با ماست. نیکی، چه بیشتر می‌دونیم در مورد بازداشت او؟ آن چیزی که اتفاق افتاد و درست و کامل گفتی فرداد جان. چیزی که بوده این هستش که در هر حال این کودکان در این شرایط به واسطه اینکه دارای معلولیت هم هستن نیازمند خدمات ویژن. حالا این که قرار باشه به عنوان سپر انسانی برای سپاه استفاده بشن، اون چیزی بوده که خانم حجت جلوش ایستاده، تلاش کرده اجازه نده که این کودکان آسیب ببینن. برخوردی که باهاش انجام شده کاملا نقض حقوق بشر، نقض حقوق کودکان بوده. خوشبختانه خب ساعتی بعد آزاد شدن، اما باید اشاره کنیم که بازداشت ایشون با ضرب و شتم و خشونت همراه بوده و حالا فعلا آزاد هستن. این در مورد خانم حجت. من همینجا اشاره بکنم به این که در طول این چند روز بازداشت ها به شکل گسترده افزایش پیدا کرده، چه فعالان مدنی، چه دانشجویان، چه حتی شهروندانی که در شهرهای مختلف بودن با اتهامات واهی دارن توسط جمهوری اسلامی، مقامات ماموران سپاه یا ماموران بسیج بازداشت میشن. از وضعیت تعدادی از اونها اطلاعی در دست نیست و این باعث نگرانی خانواده ها شده. این در حالیه که به بسیاری از وکلایی که در تلاش هستند تا پیگیر وضعیت بازداشت شدگان باشند هم فشار آورده میشه برای اینکه یا پیگیری نکنن یا بهشون اطلاعاتی داده نمیشه. یعنی در اصل خانواده ها سردرگم هستن و نمیدونن الان عزیزانشون که در بازداشتن در این شرایط در کجا نگهداری میشن یا اصلا در چه شرایطی هستند. این از مسئله خانم حجت. بپردازیم به آنچه که امروز در ایران گذشته، در 26مین روزی که میشه گفت از جنگ هست. در اصفهان، نجف آباد، خرمشهر، بندر دعیر، تهران، شیراز، ماهشهر، اندیمشک، بندرعباس، شاهینشهر، فردیس، قروه، کرج، لنجان، محمودآباد، یزد، برازجان و تبریز یا گزارش بوده از صدای انفجار یا انفجار صورت گرفته. حالا اینکه مناطق مختلفی هم بوده که یا مقر در حال مسئولان جمهوری اسلامی در حوزه‌های مختلف بوده، از نظامی تا عملیاتی، اون هم در ساعات بعدش ارتش اسرائیل اومده یک سری بیانیه داده. مثلا اومده بیانیه داده که پرتابگر موشک بالستیک در غرب ایران رو هدف قرار داده. از اون طرف سخنگوی ارتش اسرائیل اومده گفته تیم پرتاب موشکی که به سمت شهر عراد شلیک کرده بود منهدم شده. گزارش دیگری که ارتش اسرائیل داد مربوط بود به حملات به اصفهان که گفته مرکز تولید مواد منفجره جمهوری اسلامی رو هدف قرار داده و تأسیسات تولیدات نظامی در اصفهان رو به طور کامل منهدم کرده. ممنونم از تو. همکارم نیکی محجوب از ایتالیا با ما. یک خبر فوری داریم در ادامه واکنش‌هایی که رئیس جمهوری آمریکا در این کنفرانس مطبوعاتیش در کاخ سفید به وضعیت ایران داشته. واقعا قابل توجه است. آقای ترامپ گفته که طرف ایرانی دیروز کار فوق‌العاده‌ای کرد. او گفته که هدیه‌ای به ما داد که امروز رسید. هدیه بسیار بزرگ و خیلی ارزشمند. به شما نمیگم چیه،
ولی خیلی مهمه و اینطوری فهمیدم که با طرف درست داریم حرف میزنیم. هدیه‌ای که به نفت و گاز مربوط میشه. این صحبت‌های رئیس جمهوری آمریکا دونالد ترامپ است در دقایق گذشته که مدعی است در ارتباط با نفت و گاز هدیه‌ای از طرف مقامات ایرانی دریافت کرده. اختلافات در کنگره آمریکا بعد از درخواست پنتاگون برای موافقت با اعطای 200 میلیارد دلار بودجه اضافی برای ادامه جنگ با ایران بالا گرفته. مخالفت با این درخواست نه فقط از سوی دموکرات‌ها که از طرف شماری از جمهوری خواهان هم دیده میشه. عده‌ای از محافظه‌کاران میگن ابتدا باید اهداف جنگ، مدت زمان حضور نیروهای آمریکایی و جزئیات هزینه‌ها روشن بشه. با این حال جیم بانکس، سناتور جمهوری‌خواه از ایندیانا، از این درخواست دفاع کرده و اون رو در راستای سیاست اول آمریکا دونسته. خبرنگارمون مرضیه حسینی از کنگره آمریکا به ما پیوسته. مرضیه، بیشتر به ما بگو که این اختلافات چه هست و چه میگن، چه دموکرات‌ها و چه محافظه‌کارانی که مخالف این هزینه‌ها هستن. مخالفان این مسئله که بیشتر در واقع عمدتاً دموکرات‌ها هستن، اگرچه چند تا از جمهوری‌خواها به شمول سناتور راند پال هم اسمشون در بین اونها دیده میشه، میگن 200 میلیارد دلار یعنی روزی 1 میلیارد دلار با احتساب هزینه فعلی این جنگ، یعنی اینکه آمریکا و دولت ترامپ میخواد 6 ماه حملات به ایران رو ادامه بده و میگن این برای ما قابل قبول نیست. در نتیجه باهاش مخالفت میکنیم. از طرف مقابل اونهایی که موافقش هستن مثل همین آقای بانکس ادعایی رو مطرح میکنن که خیلی شبیه صحبت‌هایی هست که جمهوری اسلامی در مورد گروه‌های نیابتی خودش همیشه میگه ما این 200 میلیارد رو اگر میگیریم که به ایران حمله کنیم به خاطر که امنیت رو در داخل آمریکا داریم به نوعی تامین میکنیم. و یادمه که در واقع جمهوری اسلامی هم استدلالش این بود که اگر در سوریه میجنگیم به خاطر اینکه امنیت در داخل ایران باشه. خلاصه با یک استدلال مشابه دارن سعی میکنن کنگره آمریکا رو متقاعد بکنن یکی از بزرگترین بسته‌های نظامی به صراحت تاریخ چند سال گذشته آمریکا رو تصدیق بکنن، به خاطر اینکه این 200 میلیارد دلار از کل بودجه نظامی که آمریکا در طول 4 سال جنگ اوکراین تصدیق کرده هم بیشتر هست. به همین دلیل هست که بخش زیادی از حتی جمهوری خواها هم باهاش مخالفت میکنن. اما مسئله اینجاست که بر اساس یک در واقع فضای سیاسی به اسم ریکانسیلیشن، حتی اگر دموکرات ها مخالفت بکنن هم باز هم جمهوری خواها میتونن با 51 رأی، چیزی که خیلی محال به نظر نمیرسه، این بودجه رو تصویب بکنن. در نتیجه اگرچه هنوز طرحش به صورت رسمی وارد اینجا نشده، اما دیدیم که ترامپ هم روز گذشته وقتی در مورد احتمال توافق با جمهوری اسلامی صحبت میکرد، خبرنگارها ازش گفتن خب پس تو این پول رو لازم نداری. با این حال گفتش که نه، به هر حال ما این 200 میلیارد دلار رو میخوایم، به خاطر اینکه اصلا حالا لزوما همش هم قرار نیست صرف حمله به ایران بشه، قرار هست بخشش صرف بازسازی بشه، سر پر کردن تاسیسات هسته‌ای خالی شده بشه. این یه بخش از جریان‌هایی که در کنگره هست. حالا یک نکته جالبی که هم باز هم اینجا در کنگره امروز خیلی داغ هست، صحبت‌هایی هست که برخی از سناتورهای دموکرات میکنن، مثلا سناتور مورفی. ماجرا از این قرار هست که دیروز که آقای ترامپ حدوداً هفته صبح یک پستی رو منتشر کرد در خصوص احتمال موافقت یا توافق با جمهوری اسلامی، گویا قبل از اون 10 دقیقه قبل از اون یک سری معاملاتی در بازارهای بورس انجام شده که بیش از 1.5 میلیارد دلار پول رو جابجا کرده و حالا دموکرات‌ها دارن ترامپ رو متهم میکنن، میگن احتمالاً تمام این افرادی که از این پول‌ها منتفع شدن خانواده ترامپ هستن، دوستان ترامپ هستن و در واقع دارن میگن که ترامپ داره با این اظهاراتش در خصوص جنگ، در خصوص مذاکره با جمهوری اسلامی از نظر شخصی منفعت میبره و از این دست مخالفت‌هایی که دموکرات‌ها از هر بهانه استفاده میکنن که باهاش به ترامپ بتازن. ممنونم از تو همکارم مرضیه حسینی در کنگره آمریکا. قبل از پایان برنامه میخوام یک بار دیگه نکته‌ای که رئیس جمهوری آمریکا دونالد ترامپ در دقایق گذشته در کنفرانس مطبوعاتیش در کاخ سفید در ارتباط با جنگ ایران گفت رو براتون تکرار بکنم. رئیس جمهوری ترامپ گفته که طرف ایرانی دیروز کار فوق‌العاده‌ای کرد، هدیه‌ای به ما داد که امروز رسید، هدیه بسیار بزرگ و خیلی ارزشمند. به شما نمیگم چیه، ولی خیلی مهمه و اینطوری فهمیدم که با طرف درست داریم حرف میزنیم. هدیه‌ای که به نفت و گاز مربوط میشه. این صحبت‌هایی است که دونالد ترامپ دقایق پیش در ارتباط با وضعیت جنگ با جمهوری اسلامی مطرح کرد. ممنونم که بیننده برنامه 24 امشب بودید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید دوباره در یوتیوب ایران اینترنشنال ببینید.